توقف بارسلونا در زمین سویا، دلیل عصبانیت شدید میسی در دیدار برابر سویا چی بود؟ سلام، به کانال همگان با ورزش خوش آمدید. تیم فوتبال بارسلونا در یکی از دیدارهای حساس و دشوار باقی مانده اش در ادامه لالگا موفق به کسب پیروزی در زمین سویا نشد. تیم فوتبال سویا و بارسلونا در ادامه هفته 30 رقابت‌های لالیگا در ورزشگاه رومن سانچز پیزخوان به مساف هم رفتند که این دیدار پس از 90 دقیقه تلاش با تساوی بدون گل و تقسیم امتیازات میان دو تیم به کار خود پایان داد. سویا با کسب این تساوی 52 امتیازی شد و کماکان در رده 30 جدول باقی ماند. بارسلونا نیز با این یک امتیاز 65 امتیازی شد و صدرنشین لالیگا باقی ماند. ریال مادرید 62 امتیازی تنها تعقیب کننده جدی بارسا در صورت میتواند صدرنشین شود که در دیدار یکشنبه شب برابر ریال سوسیداد با اختلاف 4 گل به برتری برسد. تنها 2 امتیاز کابی اناری ها از دست دادن مورد توجه رسانه ها قرار نگرفت، بلکه عصبانیت لیونل مسی هم سوژه شبکه های اجتماعی شد. ستاره بارسلونا نیمه اول را با عصبانیت به پایان رسوند. او از دیگو کارلوس به شدت خشمگین شد. به همین خاطر زمانی که مهاجم آرژانتینی بازیکن سویا را تیلک کرد، همه از آن صحبت کردند. این اتفاق موجب شد بازی برای چند دقیقه متوقف شود و بازیکنان بیشتر هم با هم درگیر شدند. با این حال نه میسی و نه کارلوس با کارت زرد جریمه شدند، اما در شبکه های اجتماعی معتقد بودند ستاره آرژانتینی باید کارت زرد میگرفت یا حتی از بازی اخراج میشد. تصاویر نشان میدهد که کارلوس پس از حرکت میسی نمایش بازی کرد و در افتادن مبالغه کرد. در عکس ها میتوان مشاهده کرد که میسی با خطای شدید کارلوس روبرو شده است، به همین خاطر کاپیتان بارسا به شدت از مدافع سویا عصبانی شد. برای درگیری که به خاطر این حرکت پیش آمد، سرخیو بوسکتس و فرناندو با کارت زرد جریمه شدند. جرارد پیکه پس از این که تیمش دو امتیاز مهم را از دست داد با رسانه ها صحبت کرد و گفت: بازی سخت بود. سویا تیم سوم است و تیم خیلی خوب دارد. آنها جنگنده بازی کردند و این تساوی باعث شد در شرایط قرار بگیریم که آینده دست خودمان نباشد. با این حال احساس بد نداریم، ما موقعیت های خود را داشتیم. آبی اناری ها در صورت پیروزی ریال مادرید در بازی دوشنبه صدرنشینی خود را از دست خواهند داد. مدافع اسپانیایی در این رابطه اظهار کرد: دو امتیاز را از دست دادیم در حالی که کنترل بازی را در اختیار داشتیم و موقعیت‌های گل بیشتر از حریف داشتیم. تیم حریف کم خسته شده بود. ما با توپ خوب کار کردیم با وجود اینکه فضاهای خالی کم بود. تنها نتوانستیم گلزنی کنیم. پیکه در پایان گفت: اگر برنامه را نگاه کنیم می‌بینیم که بعید است ریال مادرید امتیاز از دست دهد. ما نتوانستیم در این بازی پیروز شویم. پس از انجام 3 هفته سخت است که تیم‌ها امتیاز از دست بدهند، با این حال تلاش خودمان را می‌کنیم. پس از تساوی بارسلونا برابر سویا، کیکیستین سرمربی این تیم در موارد مختلف صحبت نمود و از جمله به شانس قهرمانی تیمش در لالیگا اظهار خوشبینی کرد. این تساوی سبب شد تا ریال مادرید فرصت داشته باشد این هفته به صدر جدول برسد. جرارد پیکه درباره نتیجه پس از بازی و تاثیر آن در کسب عنوان قهرمانی بارسلونا صحبت منفی کرد، اما سیتین در پاسخ به سوال درباره اظهار پیکه گفت: این ناامیدی لحظه است، خصوصا به این دلیل که در نیمه اول خوب بازی کردیم. شاید همین حالا احساس مثبت نباشد، اما مطمئن هستم که او فردا متفاوت فکر خواهد کرد. سیتین در ادامه افزود: من فکر نمی کنم که ریال مادرید تمام بازی های خود را برنده شود. واقعیت این است که دیگر به ما وابسته نیست، اما این می تواند تغییر کند. سرمربی آبی و اناری ها اضافه نبود. ما از قبل می دانستیم که برنده شدن در هر بازی بسیار دشوار خواهد بود. عملا غیر ممکن بود. این طور نیست که من فقط با گرفتن یک نکته راضی باشم، بلکه این دو کمتر است. تشکر از همراهیتان. تا گزارش بعدی سبز و شاد بمانید. الان نگهدار.